وابسته از اون که تعداد مهاجرانی که به روسیه حقوقی علاقه درآمد رو ندارن و یا که به حق روسیه در آمدن آنها منع شده است، از این حساب اگر گیریم تعداد تابوت‌هایی که به تاجیکستان خود حاضر می‌روند علاقه نسبت به سال گذشته 2 برابر زیاد شدند، چون که ما می‌دانیم سال‌های گذشته در خود روسیه بیش از 1 میلیون تا 1.5 میلیون نفر حضور داشت، ولی دو سال اخیر این تعداد عموما سال اخیر به خیلی کم شده است و از این نظر اون گفته ها که انتقال تابوت ها کم شده است این تماما نادرست می باشد و سبب های عامل های اساسی اون که در روسیه جوانان تاجیک مهاجران تاجیک بیشتر جان میگیرند. یکی از سبب های آنها در سال اخیر این یعنی راه گرفتن از خودکشی است که خیلی که میدونیم در ولایت سنت پترزبورگ و شهر سنت پترزبورگ در ولایت لنینگراد قسم زیادی مهاجران از سبب اون که در تاجیکستان قرض گرفتن و این مبلغ رو برگردانیدن نتوانستند و در روسیه کاری انیق درست نیافتند خود را به دور کشیدند که این یکی از عامل‌های میباشد که هم از نظر اسلام و هم از دیگر نظر این درست نیست و گفتنی هستم که قسم زیاد شهروندان مجبور شدند که از سودا به خودی ساختمان گذارند و در کارهای ساختمان اونقدر پیشرو هم نبودند و مجبور هستند که به هر کار دست زنند و قسم زیادی آنها علاقه در این ساختمان ها متاسفانه از بلندی غلطیده جان به جبر میسپارند و به هر حال گفتنی هستم که اون معلوماتی که از تاجیکستان حاضر دادن این معلومات ناپورا می باشد، چون که بسیاری مهاجران با حکومت با اعضایان حکومت و آنهایی که از طرف حکومت تاجیکستان در روسیه کار میکنند با آنها مراجعت نمیکنند و قسمی را هم در خود روسیه به خاک میسپارند.